جان اقبال سخته. بیا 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 بیا. کی بود؟ اقبال سخته بود، مگه نزدیک باغچه شد. سلام علیکم. و علیکم سلام خوبی؟ خیر رئیس سلام. اشتن اقبال سخته. رئیس شما یاد کرده بودم باور کن. تو باشه برو من رئیس گاه خبری بگیرم. زنده باشی اقبال سخته. سلامت باشی. اقبال سخته، از وضعیت تو چی خبر؟ خیلیت بزرگ خدا هیچ گپ نیه. امن امانه. بیشتر. آفرین. انشالله که نفرا خوب تربیه کردی. رئیس به جایی که اقبال سخته باشه خود شما میفهمید که اونجا پرنده هم در خوردن نمیتونه. آدم که به جا خوب باشه. اگر پرنده در خورد باور میسونه گفته به پی. دیار باشی اقبال سخته. دلجان پشت بکو باشیم رئیس. من که بودم چود دیچی نزنه. بیتم بر بچه‌ام که بگن تاشو برگشت نداره از من. غرض از مزاحمت دیدن شما لازم بود. بیام مادام برای جنس به خاطر از اینکه زمستونه بچه‌ها زود او میکنم. خوب گپ اقبال سخته. اگر پول میاری، اگر مواد میاری، هر گپ سخن داری خود سایل خان ارتباط بگیر. سایل خان. بله رئیسه. برو سکو چی مای هر چی مای اقبال سخته بده بده. چشم. خیر باشه. بله اقبال سخته. خداحافظ رئیس. بخیر باشه. سکندر. بله رئیسه. برو کمی چای بیار. باش چشم. زن کاکا بابا این تخم مرغا مگر 15-16 تا میبیدک چه حالی 2 تایه. کی به تو گفته تو درو به تمام گم خونه؟ پس به تخر خونه دیرونو. تو چشمه خوروا بکن سکو چند تای باسم پیش خود که میگی 2 تایه. چرا چشمه مکو مثل چشم گوسالگی بری وای دیگه آنه. بخیله کرد تخم مرغ بیا کاست. بابا اینا 2 تایه من گفتم تو لخلوش خوش بله میآیه. مرگ تو بخوری شکم خورد تو چه کلم کردی؟ یخی نیم ببر که خود تو تگوشگی بمون. شکم خورد با نون مف. بیا نونور بابا کی اخ میکنه بخی. خب من اونا خوش ندارم تو لخلوشه. چه کار کنم که خوش نداری میشه که همه ایدی تا کمه روده ما پره نمیشه. نه کولر باطری به کار دارم بگذار بس حجمه برو بخی. کجا بگذارم؟ بیلا شما خدا اولستینیه. خب بردارین چاده خود سرخو کنید دیو قدم راه ببارین دیگه. چرا تو تنی خوب ببیننگی کلم کردی تو سایبا کشت تنی داری. خوشو سعی کنیم یک ذره احترام خود آدم مثلا جا خود یک جالمی هستی که خوشو منیم بلیاز لیلا نباشه گردن اما بند باشه نی اعمال کسی دی برید میکنه خودش. برو کار کن شب جاتو. من گل برید دومک شما نماخی. مرگ بخوری برو نون ببر که گوشنگی بمرد مسلمون. سایکو سر کلیو تو سایکو. هر رقم باشه سر کله دارم دومک شما نم. بازار میگیری اختامم نشون شده بگیم بچوری. کجای تخم مرغ پس؟ بس برو بس سر ببینین رو بده. بگیرین. بابا بگذار میگم. با کجا بگیرین نمیگن من برم پخته کنیم همه. ولی من همیته که به جریان هستم تو خودی معاملات و همه خودی اکبر خکیه. یک بار که خودی چنگیز خان معامله کنی باز میفهمی که چنگیز خان اشته آدمیه. هر قیمتی که به تو اکبر خکی مواد میده من زیر قیمت از به تو مواد میدم. فقط ما که چی اکبر خکی را جلوی روخ پاک کنم. جانا برارمه تو فقط یک لطفی بکن سمی خان. 5 تا موتور تلیر و یک موتر شستی بلندی به من رای کن
که به می کوه دیگه به می هیچ نوع کوی بند نمونه. فقط و فقط پول خستی به تو پول میدم، اگر موادم خستی مواد. جوان یک دفعه که خود چنگیز خان معامله کنی دیگه رد مریله نخواد کردی. سمی خان درسته؟ میشناسی، باز یک دفعه معامله کنی میشناسی. خوبه بخیر بشی میبینیم هم دگره. تو فقط امروز ساسبا حتما کاری که با تو گفتم انجام بده. آی ولنگ آی ولنگ با نزد. نگو بله کاکا خسرو. اینه چیه؟ ترشخالی. کسو به 109 بجام قلوتورش میاره. ها آخی 109 بجه 9 بجه نیه دیگه کو 9 بجه چند بجه؟ 20 دقیقه و 10 بجه. نه 20 دقیقه و 22 بجه. خوبه که خودت میگی 22 بجه یعنی 2 بجه. یعنی مر اگوشنیگه کشته که دی تو حالی که بری کمیایی گلان نزبات زن چمانه دیگه. من از صبح تا بلد مرغا میگشتن، تخم مرغامشون به کده قبرستان شده. به من نگفتم، من تا کادونو میپلیدم. تو اول چشا کور خواکو که مر ببینی ساعت 2 بجه شده حال بمنون میاری. هنوز نگفته سرایی دامنه سرا مدد نشدی. گلان من چه برشا پختل شده بیده. این ساعت چند بجه قلوتورش پخته میکنن که پخته نشد تا ساعت 2 بجه. گوشی بلا بفاو چی میدم بیای خودی رو قبل زنه. چی خال مقال چی گم؟ اشتاش خال مقال نکنو. این ساعت چند بجه نمره میکنی تو؟ شما بپرسین که با کجا هست تا خونای پیدا میکنم. برای تخم مرغ میگه که من قلوتورش نمیخورم. من کجا چیکار کنم؟ من خود به چادر بسر کنم و شما نین بیارم. قلوتورش از من بعدی میای خب من چیکار کنم؟ تو مرگ بخور. راست میگه. تو مرگ بخور. سیکو شکم تشت کلاش لباس نین بینگی خود میکنی. تو هم سیکو نگاه کن. میدونم تعبیشو میدونم گیره که میدونم تعبیشو نز گیره که نوخی نکه دیوار. الان دوبار کنه میتونه نفری میکنه. اخی دو ما جوتور اگه نفری شما بگیره دختر شما بخون پنده که بگم جنو. تو چرا مر میزنی؟ کلا راست میگه دیگه اگه نفری کنی دختر شما بیوا میشه. من میمونم بیوا میشه مگه با مردا قبل استونی بعلوز کنی. غیر از ملکی بیستونه. یا مبین که دختر خود تو کلا گنده دادم نیه؟ اگه من دختر شما نمیستونم مگه مادر من دختر شما میستون. بده برو سهران رو. چپا بشه تو یلکو برو سهران رو دیگه برو. الان با میره جای میشینی شروع میکنه با خوندن. این کار میکنه. نه بیام تاری شما نخورم. برو دیگه برو. دل که سوال خون دیر شد. صحبه باشه ما برمیدارم باشه. سخته 2 بشکه شراب و 4 کیلو مواد. 2 بشکه کاره میری؟ خلاص اگه برمیدارم. خدا حافظ. چکار عبا تربخ گرفتگی فهم. سلام علیکم. و علیکم. خوب سلامتی. شکر این ایستادی. این چی خاطر مینا بوده دو دستش آمد نماره ببینه. چرا تو نبودی که با دستش آمد رید کردی؟ کجی خواه خبر نداری معصاب ندارم جدی شرطی میکنه. چی ربطی داره که تو اینا نبودی به بخو؟ با خاطر بزد و خودی بخو جندار کده واجی بکار شده. با خاطر که اصاب خراب که. مبارک باشه. به خاطر دونه داری بری پیش بخو. کتیار همیگاه استاد شده نه. چه نمیری سرا نمیری؟ باشه ببو من نیله بخوره شما دو سایلا بیای برمدارو بیم. معطل باشه الهی که ببریم سرا ببری. بله خوب است.
مرد باشه نمی ببینم خب بخور دیر شد دیگه. آفرین بچه ها، آفرین، نام خدا. فقط ما و شما که به سر ما دیر شد مشکلی بود که رو دودیشت، وگرنه زودتر مشکل ما و شما حل میشد، زودتر به مقصد خود میرسیدیم. ولی بازم آفرین، موفقانه کار ما و شما پیش رفت. شیر آقا خان نفر 10,000 افغانی به اینا جایزه میدی، به خاطر که دیشب کار اینا خیلی عالی بود. ماشاءالله، آفرین شما. دائم همین شما بدرخشیم و من هم چنگیز خان فکر شما باشه که آدم نامرد نیم، هوا شما دارم، تک تک شما دوستان همه شما متوجه خوب باشید. چنگیز خان ما چی خبر داشتیم که رود سیل اومده؟ اگه نه که خود شما زودتر میرسیدیم. شیر آقا خان حالی هم خیره، دفعه بعد متوجه باش که مثلا رود اگه سیل آمده بود خبر کن که ما و شما اونجا علاف نشیم. حالا کم بگذاریم، بریم دوستان، بریم شما استراحت ها خودم بکنیم تا هم یک قیلونی ما تیار میکنیم یاری والا. سکو مراد 8 کیلو به تازینه. خب اینا هم خواهم بشکه 20 لیتره که با ما گفت اگره کو بفهمیدی. اینا رو میبری با پاس یا سنگی، نفر منتظر تو اینا رو بزی تحویل میدی. کی هست یک بار سوخته؟ تو بزی کارا کی آورده که کی هسته؟ از ما دگه پرسان نکو یا که دگه خورت بلو نکو بده. خوبه هرچی که تو بگی باش. برو میرا اینا رو ببر اگه جگه منتظر تو بزی تحویل بده. هیچ چاونی هم نمیکنی خودیو. راه خوبی گیری پس میای. باشه رفت.